و شما روشنی بیاندازم. طالبان از روزی که وارد پنجشیر شدند و خانه های مردم بدون اذن صاحب خانه که خلاف نص صریح قرآن کریم از داخل می شوند و خانه ها را تلاشی می کنند. مردم بیگناه را دستگیر می کنند و به زندان در ولایت کاپیسا انتقال می دهند. کسانی را که گناهکار نبودند به شکل سالمی گیربران کردند و روحهایشان به مرمی زدند و حتی اجازه ندادند که اقاربشان این اجساد پاک و این بیگناهان را دفن کنند. از جامعه جهانی و به خصوص سازمان‌های حقوق بشری خواهش می‌کنم بروند و از زندان کاپیسا خبر بگیرند که صدها نفر مردم بیگناه را بعد از شکنجه‌های هولناک بدین زندان انداختند. باید بگویم که در این گروه جنایتکار هرچی از توانشان در جنایات دارند انجام دادند. قتل بیگناهان، دستگیری‌های بدون موجب، تیرباران کردن بیگناهان، زدن مرمی بر روی کسانی که کشته شده‌اند و زندان انداختن و شکنجه‌ها که همه روز ادامه دارد. داخل گروه جنایتکار اذیت و آزار مردم غیر مسلح است که در هر قریه رفته مردم بی‌سلاح را دستگیر میکنند و به اونها میگویند که سلاح بیارید. وقتی اونها میگویند که ما سلاح نداشتیم میگن به جای سلاح پولشان را بدهید. حال مردم غریب و بیچاره را مجبور کردند یا بروند سلاح پیدا کنند و یا جیب‌های این دزدان آشکارا را از پر کنند و به جای سلاح میگویند برای ما پول بیاورید. یک بار دیگر به شما میگویم که مقاومت زنده است و این گروه جنایتکار بر اساس جنایت خود بر افغانستان و بر سرزمین آزادخواهان پنجشیر مسلط نخواهد شد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.